سلام به همه بینندگان عزیز، به کانال ما خوش اومدید. امروز میخوایم براتون یک چراغ توری نفتی بسازیم. برای شروع کار ابتدا قسمت سریع چراغ رو میسازیم، بعد میریم سراغ مخزن چراغ. برای شروع کارمون به 1 متر لوله مسی سایز 6 احتیاج داریم. برای اینکه لوله موقع فرمدهی نشکنه یا بسته نشه داخلش رو باید پر کنیم. برای شروع این کار کافیه که یک سمت لوله رو با همبردست پلم کنیم و از سمت دیگه که لوله باز هست داخلش رو با نمک پر میکنیم و بعد انجام این کار رو اون سمت هم میبندیم. لوله ما آماده فرمدهی است. قبل شروع این کار یک لوله آهنی سایز 3 رو به گیر محکم میبندیم و بعد از یک قسمت لوله مسی حدوداً 25 سانت بعد اون رو شروع به چرخوندن به 2 لوله آهنی میکنیم تا به شکلی که تو تصویر مشاهده میکنید در بیاد و بعد از قسمت پایینی دایره شکلی که در بالای لوله مسی هست مجددا یک خمیدگی 90 درجه دیگه مطابق ویدیو روی لوله مسی انجام میدیم. خب دو سر پایینی لوله مسیمون باید 31 اندازه باشه، حدوداً 20 سانت باشه کافیه و بعد برش دو سمت لوله باید تمامی محتوای داخل لوله که همون نمک هست رو خالی کنیم. تو این قسمت میخوایم یک لوله رابط در بالای دایره شکل این لوله مسی قرار بدیم. این لوله رابط برای خروجی گاز نفت چراغ است. برای این کار مطابق ویدیو یک لوله مسی رو به شکل یو انگلیسی در میاریم. این لوله بایستی به طوری باشه که دو سر اون به دو سمت دایره شکل لوله مسی قرار بگیره. خب اینم از شکل ظاهری لوله رابطمون. قبلا گفتیم این لوله برای خروجی گاز نفت است، برای همین یک پستانک پیکنیک رو بایستی به این لوله رابط جوش بدیم. تو این قسمت میخواییم لوله رابطی که درست کردیم بین این دو سر دایره شکل جوش بدیم. قبل جوش دادن مطابق ویدیو بالای این دایره شکل روبروی هم دو تا سوراخ ایجاد میکنیم. این دو تا سوراخ در اصل برای اینه که این لوله رابط یو شکل ما که ساختیم بین این دو تا سوراخ قرار میگیره و این دو رو به هم متصل میکنه. لوله رو سر جای خودش قرار میدیم و با جوش نقره محکمش میکنیم. خب دو سر لوله رابط ما که همون لوله خروجی گاز نفت است به خوبی جوش خورد. حالا نوبت اینه که پستانک رو وسط این لوله رابط جوش بدیم.
قبل جوش دادن بایستی یک سوراخ وسط این لوله رابط ایجاد کنیم و بعد پستانک رو به لوله متصل کنیم. قبلا گفتیم این لوله گاز نفت رو توسط پستانک به بیرون هدایت میکنه. با جوش نقره پستانک رو به لوله رابط جوش دادیم. قبلا گفتیم این پستانک متعلق به پیکنیک هست و سریع پیکنیک به رزبه پستانک وصل میشه. حالا تو این قسمت مطابق ویدیو باید قسمت خود مشعل پیکنیک رو از قسمت دیگر سریع جدا کنیم. ما به این قسمت لوله مانند سریع پیکنیکی احتیاج داریم به دو دلیل. اول اینکه به رزبه پستانک وصل میشه و دوم اینکه خود این لوله سوراخ برای ورودی هوا داره. حالا نوبت کار روی این قسمت سریع پیکنیکی هست که به پستانک وصل میشه. بایستی ما یک چپقک چراغ توری رو به این قسمت جوش بدیم. برای این کار ما از یک مشعل توری پیکنیکی استفاده میکنیم. مطابق ویدیو قسمت چپقک رو که فلزی هست رو از مابقی برش میدیم و این قسمت رو به اون قسمت سریع پیکنیکی جوش میدیم. دو قطعه رو با جوش به هم متصل میکنیم. این قطعه در اصل چپقکی یا محل نصب تور چراغ هست که با ورود گاز نفت به داخل این قطعه و با آتش گرفتن تور شروع به ایجاد روشنایی میکنه. خود مشعل چراغ توری ما به طور کامل آماده شده. حالا نوبت ساخت مخزن چراغ هست. برای مخزن چراغ ما از کپسول های یک بار مصرف پیکنیک های اتم گاز استفاده میکنیم. تا پایه های مشعل رو روی کپسول خالی اتم گاز میذاریم و دو سمت پایه هایی که روی مشعل گذاشتیم رو علامت میزنیم روی کپسول. این دو تا علامت محل قرارگیری تبدیل برنجی 1/2 به 1/4 اینچ هست که تو تصویر مشاهده میکنید دو تا هستن. این تبدیل ها از یک مهره برنجی و یک ساچمه تشکیل میشن و به راحتی روی لوله مسی سایز 6 جا میخوره و با بسته شدن پیچاشون با لوله آب بندی میشه. محل این دو تا علامت روی کپسول رو سوراخ میکنیم و بعد با دمباریک و یک انبر دست این سوراخ ها رو تا حدی بزرگ میکنیم که قسمت بزرگ تبدیل که همون 1/2 هست داخلشون جا بشه.
روی این قسمت بایستی تبدیل 1/2 رو داخل سوراخ جا بزنیم و با جوش نقره اونو به بدنه کپسول متصل کنیم. قبل شروع کار بایستی یک نکته بهتون بگیم، اونم اینه که چون پایین این کپسول ها پرس شده هست، برای اینکه حرارت سرپه کپسول رو داغ نکنه و بعدا از قسمت پرس شده مخزن نشتی نداشته باشیم، مخزن رو داخل یک ظرف آب میذاریم تا داغ نشه و بعد جوشمون رو انجام میدیم. اولین تبدیل به بدنه کپسول جوش خورد، حالا سراغ دومی میریم، اونم به بدنه کپسول جوش میدیم. بعد جوشکاریمون حالا نوبت اینه که یک سوراخ دیگه برای ورودی نفت به داخل مخزن به اندازه یک پیچ سایز 10 ایجاد کنیم و بعد مهره سایز 10 رو به بدنه کپسول جوش بدیم. بعد جوش دادن مهره به بدنه کپسول از یک پیچ 5 سانتی برای در باک استفاده میکنیم. برای اینکه پیچمون راحت‌تر باز و بست بشه، یک واشه روی اون به عنوان دسته لحیم میکنیم. بعد زدن دسته روی در باک، یک مهره سایز 10 رو مطابق ویدیو وسط کپسول لحیم میکنیم. دلیل این کار رو در ادامه ویدیو بهش اشاره میکنیم. خب مخزن چراغ ما آماده شده. برای بهتر شدن ظاهرش اون رو رنگ میکنیم. قبل بستن چراغ باید یک نکته بهتون بگیم. برای اینکه چراغمون بتونه فشار گاز نفت بیشتری تولید کنه، بایستی ما یک لوله رابط بین این دوتا پایه های چراغ قسمت پشت چپقک توری ایجاد کنیم. مطابق ویدیو دو سمت پایه ها رو سوراخ میکنیم و یک لوله مسیح یو شکل رو به دو سمت پایه ها متصل میکنیم و جوش میدیم. پس اگه تو بعضی سکانس ها این قسمت نبود، دلیلش اینه که ما این قسمت رو بعداً درست کردیم. خب لوله رابط رو بین دو تا پایه ها جوش دادیم. این لوله باعث میشه که نفت بیشتری بین دو تا پایه ها جریان داشته باشه و اینکه پشت توری چراغ قرار میگیره، حرارت توری باعث میشه که بخار نفت بیشتری تولید میکنه و چراغ بهتر کار کنه. قبل بستن مشعل چراغ بایستی روی هر کدوم از پایه های اون یک مهره برنجی و ساچمه مخصوص تبدیل ها رو جا بزنیم و بعد دو تا فتیله به طول 20 سانت داخل هر کدوم از پایه ها تا قسمت بالایی اون جا میزنیم.
مقدار فتیله‌ای که در پایین پایه‌های چراغ قرار میگیره باید تا اندازه‌ای باشه که به کف مخزن چراغ برسه و برای اینکه لوله‌های مسی داخل تبدیل ها خوب آب بندی بشن باید اون دور اون ساچمه ها رو تفلون بزنیم. نوبت بستن تور چراغ هست. بعد جا دادن تور داخل چپقکی ابتدا اون نخ روی تور رو میکشیم تا دهانه تور روی چپقکی جمع بشه و بعد مابقی نخ رو یه بار دور خود تور و چپقکی میچرخونیم و بعد صفر میکنیم. نوبت جا دادن مشعل روی مخزن چراغ هست. ابتدا فتیله ها رو خیلی آروم داخل تبدیل ها جا میزنیم به طوری که در نیاد و بعد پایه های مشعل رو تا نیمه مخزن چراغ داخل میکنیم و بعد پیچ ها رو با آچار به خوبی محکم میکنیم که بعدا نشتی نداشته باشه. نوبت ریختن سوخت چراغ هست. نفت رو تا اول مهره مخزن بریزیم کافیه. قبل بستن در باک لازمه که یک اورنگ لاستیکی روی پیچ جا بزنیم و بعد اون رو محکم کنیم. برای روشن کردن چراغ کافیه که یک پنبه یا فندک رو به مدت چند ثانیه بین دو تا میله های مسی قرار بدیم تا چراغ روشن بشه. مکانیزم این مدل چراغ اینجوریه که نفتی که داخل مخزن چراغ هست توسط دو تا فتیله های موجود داخل لوله های مسی به بالا کشیده میشه و با داغ شدن لوله ها نفت داخل اونها بخار میشه و تبدیل به گاز میشه. مقداری از این گاز وارد خود مخزن میشه و مقداری توسط پستانک به داخل چپقکی و توری چراغ برمیگرده و باعث میشه توری آتش بگیره و این آتش تبدیل به نور بشه و از این آتش حرارتی تولید میشه که به بالای چپقکی که همون لوله مسی دایره شکل هست و لوله‌ای که پشت توری چراغ قرار داریم برخورد کنه و این کار باعث میشه که بخار نفت بیشتری تولید بشه و چراغ ما به طور خودکار روشن بمونه. برای همین دیگه چراغ ما نیاز به تلمبه نداره و در آخر بگیم که این مدل چراغ ها هیچ خطر انفجاری نداره چون همزمان داره گاز نفت توسط پستانک خالی میشه. چراغ ما به هیچ مشکلی داره کار میکنه. برای خاموش کردن چراغ کافیه که پیچ باک رو کمی باز کنیم تا بخار نفتی که داخل مخزن جمع شده به آرامی خالی بشه و بعد از چند ثانیه چراغ ما خاموش میشه. تو این قسمت میخوام بهتون نشون بدیم که برای این چراغ میشه تلق شیشه‌ای هم نصب کنیم که چراغ ما در فضای باز توسط باد خاموش نشه و اینجوری چراغمون عملکرد بهتری هم میتونه داشته باشه. برای این کار ابتدا باید اون پایه های مشعل رو باز کنیم. برای این کار ما از یک تلق فلزی پیکنیکی استفاده میکنیم که قسمت پایینی اون رو مطابق ویدیو یک برش زدیم برای عبور پایه های مشعل و یک پیچ و مهره تقریبا 5 سانتی سایز 10 رو در پایین این تلق فلزی وصل میکنیم. ادامه پیچ سایز 10 ما درست وصل میشه بر روی مهره‌ای که به روی مخزن چراغ جوش دادیم. خب این بود از ویدیو امروز ما. دوستان اگر از ویدیو خوشتون اومد اون رو لایک کنید و کانالمون رو سابسکرایب و تا یک ویدیو دیگه همگیتون رو به خدای بزرگ می‌سپاریم. خدا نگهدارتون.